بریم قسمت جذاب مژه گذاری که بسیار خودم طرفدارشم و از اونجایی که مژه‌های روسی استفاده میکنم فرم چشم کاملا عروسکی میکنم. از چسب دان استفاده کنید یا از چسب گیاهی سفیدی که توی بازار هست مهم نیستش، فقط کیفیت چسب حتما خوب باشه. من برای زدن مژه ها یا از مژه های فیشر روسی استفاده میکنم یا از مژه های کینگ روسی استفاده میکنم. حالا ساختاری که این مژه ها داره امکان تنفس بین مژه ها زیاده، باعث میشه که حالت چشم کاملا گربه‌ای و کشیده بشه. برای زدن ابتدای مژه های چشم از سایز 12 استفاده میکنم که انتهای مژه رو روی چسبم تا کمر مژه میزنم و از مشتری میخوام که چشمشون رو ببنده و شروع میکنم مژه ها رو به ترتیب چیدن. مژه رو میذارم و دستم رو بر میدارم. مجدد مژه رو انتهای چشم میذارم و دستمو بر میدارم. چشمتون رو ببندید، دوباره فیکسش میکنم و بر میدارم. چشمتون رو ببندید، دونه دونه تو انتهای چشم میذارم. تا اواسط چشم کاملا باید این سایز 12 باید تا اواسط چشم حفظ بشه. یه مقدار که چشمش خشک شد فشار میارم مژه ها تو جای درست خودش قرار بگیره. خب از مژه های فیشر معمولی، چون مژه قبلی مژه کینگ بود، فیشر معمولی اون بلندی خط وسط رو نداره. شروع میکنم انتهای چشم رو به سایز 14 میذارم. و کاملا فشار میدم که مژه تو خط خودش وایسه و تکون نخوره. چشمتو باز کن. خب مجدد ببند. مجدد از مژه کینگ شماره 14 برای انتهای چشمش استفاده میکنم. باز کن. کاملا چشم رو گربه‌ای میکنه و سعی میکنم که مژه رو به سمت بالا هدایت کنم که مژه حالت چشم افتاده نشون نده. خب ببینم. مرسی. برای چشم چپشون همین مراحل رو تکرار میکنم. از مژه فیشر معمولی سایز 14 استفاده میکنم. از شماره 14 فیشر معمولی برای گوشه خارجی چشم. اگر مژه ها رو روی پلکم کار بکنید جایزه، یعنی امکان هست. صورت رو عروسکی تر میکنه، چشم رو عروسکی تر میکنه. و از فیشر از کینگ 14 برای انتهای چشم استفاده میکنم. تعدادی که میذارم 2 تا هستش. اگر احساس کردم لازمه که مجدد بذارم اضافه میکنم، ولی هر بار باید تست بگیرین که چشم رو باز کنه، ببینین اون فرمی که میخواین رو بهتون داده یا نه. الان این گوشه خارجی چشم من نیاز به مژه داره.
مجدد از فیشر شماره 14 برای گوشه خارجی چشمش استفاده میکنم. موژه رو هدایت میکنم رو هم سوار شه. باز کن. اوکی. و باز از یه فیشر یا کینگ فرق نمیکنه انتهای چشمش میذارم. هر چقدر انتهای چشم موژه بیشتر گذاشته بشه هم فرم میکاپتون روسی تر میشه، هم فرم چشم کاملا کشیده تر. خب حالا این چشمم برای اینکه قرینه با اون چشمم بشه یه کینگ دیگه اینجا اضافه میکنم. حالا به مرحله فیکس کردن موژه ها که میرسین، کافی موژه ها رو با پنستون فشار بدین. این باعث میشه که موژه تکون نخوره. بعد از گذشت چند ساعت موژه بلند نشه، روی یه خط قرار بگیره و فرم چشم کاملا حفظ بشه. اگر از چسب‌های بیرنگ استفاده کردین، چسب‌های بیرنگ دقیقه چشمتو باز کن. چسب‌های بیرنگ بعد از یه تایمی خشک میشن. جای نگرانی نیست. اگر از اون چسب‌ها هم دوست داشتین میتونین استفاده کن. ولی این فیکس کردن خیلی مهمه، به خصوص برای موژه‌های دونه‌ای که اجازه ندین موژه تکون بخوره از چشم. ببینمت. مرسی. خب من همیشه از قطره ابسولوت که کاری که میکنه احیا میکنه همه متریال آرایشی. شما میتونید برای کرم پودراتون، برای خط چشمتون، سایه های اکریلیتون از این استفاده کنید. من همیشه برای قبل از زدن خط چشم توی خط چشم اینگلودم از این استفاده میکنم. یه قطره از این قطره رو توی این میچکونم. کافیه، زیاد لازم نیست که بزنید. از یه قلم شماره 30 گراف روی خط چشمم میزنم به چندین بار و دفعات و اضافه مواد رو با دیواره های خودش میگیرم. همیشه توی این مرحله این انگشت من زیر چونه مشتری قرار میگیره. از مشتری میخوام که یه نفس عمیق بکشه. وقتی نفس عمیق میکشه عضلات چشم ریلکس میشه و اون اضطراب و استرس برطرف میشه. شروع میکنم خطوط پشت چشمو آروم آروم خط چشم زدن. وقتی مطمئن شدم دیگه سر تکون نمیخوره میام به قسمت انتهایی خط چشممو تکرارش میکنم. وقتی خط چشم میزنین اصلا نباید مشتریتون چشمشو باز کنه، چون امکان داره دیواره های موژه ها اصابت کنه به قلمتون و اونا چون تیرگی دارن وقتی چشم باز میشه اینا برمیخورن به پشت پلک و پشت پلک رو تیره میکنن. پس توی این مرحله نباید عروستون مشتریتون چشمشو باز بکنه. نحوه کشیدن خط چشم با تمرین زیاد امکان پذیره، چون وقتی دست بلرزه این خطوط صاف در نمیاد و چشم رو پله پله میکنه. وقتی به انتهای چشم میرسین انگشتتون رو بذارید و پلک رو بکشید. گوشه خارجی رو به انتها وصل کنید. به این صورت. مجدد دوباره برای این چشمم
گوشه خارجی چشمو میکشم و خطوط رو به هم وصل میکنم. حالا افرادی که خواستار خط چشم‌های پهنن میتونین پهن‌ترش کنین، اما اگر نخواستین میتونین تو همین خط نگهش دارین. اگر خواستین میتونین فیدش بکنین. چون من متد روسی میخوام آموزش بدم، متد روسی اینو فید نمیکنه، ولی از اونجایی که خانم‌های ایرانی خط چشم فید رو دوست دارن اجازه نمیدم چشمشو باز کنه، ولی تو همین مرحله از سایم استفاده میکنم، از سایه هدی بیوتی، و شروع میکنم از این تیرگی سیاهی اضافهشو میگیرم و روی خط چشممو ضربه میزنم و فید میکنم. میتونم از رنگ قهوه‌ای هم استفاده کنم، ولی این قهوه خیلی نباید غالب باشه، بیشتر بر رنگ مشکی غالب باشه. مجدد فیدش میکنم. خب برای اون سمت چشمشون انتهای خط چشمو حالت ضربه میزنم و چشمو کشیده میکنم. میزان خط چشم تا هر جایی باشه اون بستگی به سلیقه داره، چون متد روسیه چشم کشیده ترنده. دوباره باز از قلم باد بزنی استفاده میکنم. اضافه پودری که ریخته روی صورت رو از رو صورت برمیدارم. وقتی مطمئن شدم که خط چشم کاملا خشک شده، آروم آروم از مشتری میخوام که چشماشو باز بکنه. از مشتری میخوام که یه نفس عمیق بکشه، یه مقدار چشمشو باز بکنه، خیلی نباید باز کنه چون امکان داره که این انتهای چشم اصابت کنه به قسمت بالا. برای کشیدن خط چشم جلوی قسمت جلویی اول از همه یه مقدار بالا رو نگاه کن، مردمک رو به سمت این سمت، یه مقدار پایین. خب دور بالا رو نگاه کن. شروع میکنم قسمت جلویی چشم یه خط صاف میکشم. از مشتری میخوام که گوشه خارجی چشم رو نگاه کنه که من دستم راحت حرکت کنه به صورت زاویه 90 درجه. این خط رو امتداد میدم. هر بار دستتون رو بردارین که مشتری راحت نفس بکشه، چون این اکسیژن رسانی باعث میشه که اشک چشم کنترل بشه. بالا رو نگاه کن. اوکی. باز دوباره قسمت داخلی چشمو تیره میکنم. تا همین مرحله کافیه. قسمت خارجی چشم روبرو رو نگاه کن. خطشو پررنگ میکنم که چشممو کشیده تر نشون بده. برای اون چشم و قرینه سازیش مجدد این سمت رو نگاه کن. خطوط رو کاملا صاف میکشم. هر چقدر این قسمت جلویی چشم کشیده تر باشه، چشمو کشیده و جذاب تر میکنه. حالا کشیدگی و امتداد میدم تا این قسمت. دوباره نگاه میکنم. قسمت خارجی چشم همینجوری که میبینید خام نگه داشتم. دلیل این خامی
فقط یه موضوع خیلی مهمی که حتما خط چشمای اینگلود یا حتی خط چشمای کاسه‌ای رو بلافاصله درش رو باید ببندید، به خاطر اینکه این خط چشما وقتی که درش باز میمونه اکسید میشه و خاصیتش رو از دست میده. از یه قلم کیکو استفاده میکنم که این قلم کیکو خیلی طرفدار داره، به خاطر اینکه اجازه نمیده چشم اشک بیاد و ماندگاری خیلی خوبی داره. قسمت خامی چشمو با یه گوش پاک کن اول اشکشو میگیرم و قسمت خامیشو روشن میکنم. این روشنی که به انتهای چشم میدم حالت چشمو زیباتر میکنه. اگر قلمتون تیره شد با دستتون بگیرین تیرگیشو و مجدد بکشید. از سایه‌ای که برای بالای چشم استفاده کرده بودم کمک میگیرم برای خط انداختن زیر چشم و اینو در واقع تمدیدش میکنم. اضافات سایه رو با قلم زبون گربه‌ای میگیرم و مجددا از همون پنکیک که استفاده کرده بودم برای تمیز کردن زیر چشمش استفاده میکنم. در نهایت مجدد از ریملم بالا رو نگاه کن. برای مژه های پایین ریمل میزنم. خیلی وقتا موقعی که ما خط چشم استفاده میکنیم این اتفاق میفته که چون بعضی از مشتریای ما پشت پلک کوتاهی دارن خط چشم اصابت میکنه به پشت پلکشون. شما با یک گوش پاک کن این خطوط رو میتونین بگیرین کاملا و این اتفاق برطرف میشه. و برای اینکه سایه حالت خودش رو حفظ کنه مجدد این رو شارژ میکنیم. من از یه اسپری فیکساتور فورور استفاده میکنم. این اسپری اصلا آبرسانی نداره، تنها کاری که میکنه میکاپ منو کاملا فیکس نگه میداره که تکونش میدم و بوی بسیار مطبوعی داره. شروع میکنم این اسپری رو همه جای صورت فیکس کردن و اجازه میدم که کار خودشو بکنه. برای ابرو میتونید از ریمل ابرو هر برندی رو استفاده بکنین. آروم آروم ریمل ابرو رو روی ابروها میکشم به سمت بالا. این مدلمون چون سبک ابروهاشون کاملا لیفت بود از لیفت استفاده نکردم، ولی اکثرا برای همه مشتری هم از لیفت استفاده میکنم، چون هر چقدر فرم ابرو به سمت بالا باشه خیلی جوانتر و شادابتر نشون میده صورت رو. رنگی هم که انتخاب کردم برای ژل ابروش همونجوری که میبینین همخونی خیلی خوبی با رنگ موهاش داره. نهایتاً 1 درجه باید پررنگ تر باشه.
برای زدن هاشور ابرو با توجه به مشتریمون هاشور رو انتخاب میکنیم. من همیشه سعی میکردم یک کادری رو به ابرو بدم که کاملا چشم رو مینیاتوری نشون بده، ولی برای این مشتری عزیزمون و این مدل عزیزمون نیاز نیست که خیلی ابرو رو تو ماچ کار بکنیم. چند تا خطوط کافیه. من از همین آکوای قهوه‌ای استفاده میکنم و قلم شماره 2 گرافم که سرکجه شروع میکنم با آکوا یه خطوط ریزی رو تو انتهای ابرو ایجاد میکنم. علت این که هاشوری کار نمی کنم انتهای ابرو رو چون من بسیار ابرو مینیاتوری رو دوست دارم. ابرو مینیاتوری همونجور که میدونین قله خیلی زیبای انتهای ابرو داره. باز کن چشمتو و همین حالت رو روی این ابرو ایجاد میکنم. بعد با یه براش ابرو سعی میکنم تیرگی رو ادغام کنم داخل خود ابرو، خیلی معلوم نشه. وقتی تیرگی کامل ادغام شد با یه قلم گراف اطراف ابرومو تمیز میکنم. حالا این تمیزی اطراف ابرو باعث میشه که ابرو بلندتر بشه روی صورت و خودتون که میدونین ابرو در واقع قاب صورته. قلم گرافی که استفاده میکنم همون کرمی که روی خود قلمه میگیرم، شروع میکنم انتهای ابرو رو خطوط روشن انداختن و با انگشت شروع میکنم فید کردن. خب ابروی ما تو این حالت فرمش رو گرفته، زیر ابرومو تمیز میکنم و دیگه خطوط دیگه ای رو اضافه نمی کنم. حالا من برای ابروها هیچ وقت زیر ابروها رو بر نمی دارم. این کاملا سلیقه‌ایه. اگر دوست داشتین شما میتونین بردارین، ولی من همیشه ابروی نچرال رو دوست دارم. برای زدن خط لب من از برند فوراور 52 استفاده میکنم. تونالیت رنگاش خیلی رنگای خوشگلیه و ماندگاریش بالاست. از رنگ تیره قهوه‌ای گوشتیش که خیلی طرفدار داره با یه قلم که مخصوص خط لبه شروع میکنم قله لب رو کشیدن. وقتی قله لب رو میکشم رهاش میکنم، میام انتهای پایین یه گردآلویی درست میکنم. این گردیه باید خطوطش به گوشه ها که میرسه صاف بشه. خطوط رو به هم نزدیک میکنم. هیچ وقت از گوشه ها لب رو برجسته نکنید، باعث میشه لب کشیدگیش خیلی زشت بشه. شما قله رو جایز این که بزرگ کنید، ولی گوشه های لب رو همیشه جمع بکشید. این قسمت ها رو تیره میکنم.
لب مشتری رو میگم باز بکنه که خیالم راحت باشه گوشه های داخلی رنگ داره، نصفه نمونه. از رژ لب‌های نود هدی بیوتی من همیشه برای عروسام استفاده میکنم. تونالیته رنگ هایی که داره بسیار خوش رنگه. قسمت وسط لب رو این تم رو میزنم، دوباره از همین پالت استفاده میکنم، سعی میکنم این ترکیب رو با هم ادغام کنم که ترکیبم حفظ بشه. و تو همین حالت لبش خشک بشه. رژهای هدی بیوتی به خاطر اینکه مات میشن روی لب، شما میتونین از هایلایتر استفاده کنین برای لب ها که من دوباره از برند مرکوری از هدی بیوتی استفاده میکنم و از شاینش برای لب ها میزنم. کاملا لب رو عروسکی میکنه و باعث میشه یه برجستگی به لبتون بده. اوکی. برای انتهای میکاپ هم مجدد از هات ماما شروع میکنم به ضربه زدن که این قسمت گونه مجدد بیدار بشه، چون پنکیک هایی که استفاده میکردم شاید پودراش روی این قسمت ریخته بود و کم رنگش کرده بود. زیر چونه رو مجدد بلند میکنم، زیر چشم مرتب میکنم. خب همطور که میبینم از اتمام میکاپ پرطرفدار روسیمون تفاوت‌ها و تمایزها رو با قبل میکاپ نگاه بکنین و نظرتونم به ما بگین. امیدوارم که از این میکاپ لذت برده باشین.